یکی از اصیلترین مهارت‌های رابطی تاثیرگذار این هنری نیگفتن است. یعنی واژه نیگفتن همیشه برای نخستین بار ممکن است سخت، دشوار و ناخوشایند باشد. اما با مرور زمان و با تمرین آسانتر شده و دستیابی به آن آسانتر می گردد. بسیاری از ما از کودکی آموخته‌ایم که رضایت دیگران بیشتر از خواسته های خودمان ارزش دارند و بارها در موقعیت‌های قرار گرفتیم که گفتن کلمه و یا واژه نه برعکس میل باطنی برایمان سخت و دشوار بوده است، چون بیش از رضایت خودمان برای رضایت دیگران هستیم. مهارت نه گفتن چیست؟ وقتی مؤدبانه با درخواست‌های غیر منطقی پاسخی نمی‌دهید، دارای یک مهارت قدرتمند در برقراری ارتباط با دیگران هستید. این مهارت از کودکی در انسان شکل می‌گیرد و کاملاً آن چیزی است که با کوشش ما به دست می‌آید. مهارت نگفتن ریشه در ژنتیک ندارد و از نسل به نسل دیگر انتقال نمی‌یابد. البته والدینی که به درستی دارای مهارت ارتباط نظیر نیگفتن هستند این مهارت را به کودکان یاد می‌دهند. وقتی شخص در بزرگسالی نمی‌تواند در مقابل درخواست‌های اطرافیان پاسخ منفی بدهد، دچار مشکل‌های جدی شخصی می‌شود. نیگفتن به مفهوم مخالفت با دیگران نیست. این یک حق طبیعی است که هر افراد برخی درخواست‌ها را پذیرفته و برخی دیگر را رد می‌کند. افرادی که اعتماد به نفسی پایین‌تری دارند، قدرت نگفتن به درخواست‌های اطرافیان را ندارند. این یک فاجعه بزرگ است که مجبوراً تن به درخواست‌های بدهید که طبق میل و اراده‌تان نیست. پذیرش مجبوری درخواست‌های دیگران سبب ظهور استرس، اضطراب و حتی خشم در فرد می‌شود. نگران نباشید، با گفتن این دوستان خود را از دست نخواهید داد. پافشاری روی حقوق فردی و نگفتن برای توجه با درخواست‌های غیر منطقی نشان دهنده اعتماد به نفس کامل فرد است. همیشه باید داشته باشید که نگفتن یک هنر است و قدرت نگفتن یک توانایی است. چرا نه نمیگوییم؟ اعتماد به نفس نداریم، خجالت میکشیم، از واکنش دیگران میترسیم، نگرانی احساس دیگران هستیم، میخوایم همه از ما راضی باشند، احساس رنج میکنیم، بعد دچار عذاب وجدان میشویم، مهارت تصمیم گیری نداریم. اینا باعث میشوند که ما نگفته نتوانیم. اما شما این حق را دارید بگویید نه. به هر کاری که میل به انجامش نیستید، هر چیزی که باعث آزار شما می شود، به افرادی که قصد سوء استفاده از شما را دارند، به عقیده‌ای که در واقعیت درست نیستند، نه بگویید. فایده نه گفتن در چیست؟ فایده آن در آن است که سبب افزایش اعتماد به نفس می شود. قطعیت شما را افزایش می دهد. وقتی خود را با کارهایی که علاقه به آنها ندارید تلف نمی کنید. به مدیریت زمان و برنامه‌تان خلل وارد نمی شود. در رسیدن به موفقیت سرعت شما را چندین برابر زیاد می کند. عزت نفستان افزایش پیدا می کند و حس ارزشمندی شما را بیشتر می کند. مهارت مدیریت زمان را افزایش می دهد. شما با این مهارت‌ها نه گفتن را تمرین می کنید، یعنی نه بگویید. از استفاده بردن واژه نه نترسید و یا نهراسید. مراقب عباره‌های جایگزینی که سبب ترسیدنتان میشوند، مانند عباره مطمئن نیستم، فکر نمی کنم این کار را اجرا کرده توانم و از این قبیل جمله ها دوری کنید و به این معنی برداشت می شود که ممکن است بعداً پاسخهایتان مثبت باشد. دوم، پاسختان را طولانی نکنید. دلیل خود را برای باوری حاصل کردن از پذیرش درخواست را بیان کنید، اما آن را زیاد طول ندهید. از توضیح دادن زیاد یا توجه کردن خودداری کنید. برای نپذیرفتن مسئولیت دلیل نآورید یا دلیل نسازید.
بیان واقعیت همیشه بهترین راه برای نیگفتن به دوستان، عزیزان یا همکاران است. با آدابانه برخورد کنید. معمولاً دلیل‌های زیادی برای طرف مقابل وجود دارد که می‌خواهد شما درخواست را قبول کنید. بنابراین در حالی که محترمانه پاسخ منفی می‌دهید، با تعریف و تأیید تلاش فرد احترام خود به خواسته او را نشان دهید. خود را برای تکرار درخواست آماده کنید. ممکن است از تقاضای مورد نظر چندین بار از شما درخواست شود و لازم است چندین بار پاسخ منفی خود را اعلام کنید تا دیگران آن را بپذیرند. قبول کنید که نمی توانید هر کاری را انجام دهید. شاید بله گفتنتان به دیگران باعث شده است تا هیچ وقت برای خودتان نداشته باشید. آیا نمی توانید به درخواست دوستتان که برای کاری نامساعد از شما کمک می خواهد نه بگویید؟ آیا نمی توانید به درخواست رفیقتان که کار بیرون از حدود وظیفه‌تان را از شما می خواهد نه بگویید؟ می توانید با یک نه گفتن ساده خود را از این شرایط خلاص کنید. اگر جوابی مثبت به درخواست دیگران وقتی برای خودتان باقی نگذاشته تصمیم بگیرید از این به بعد به هر درخواست غیر معقول جوابی نه بدهید. از فکر خودخواه شدن نترسید. شاید پیش خودتان فکر کنید که با نه گفتن به دیگران به فرد خودخواه تبدیل می شود. فرد خودخواه همیشه به دیگران جواب منفی می دهد و فقط به خودش فکر می کند. به خودتان بگویید که خودخواه نیستید. اگر درخواست غیر منطقی کسی را رد کردید و او شما را خودخواه خواند، بهتر است رابطه‌تان را با آن فرد کاهش دهید. بپذیرید که نمی توانید همه را در زندگی راضی و خوشحال نگه دارید. شما نمی توانید همه کسانی را که در زندگیتان هستند راضی و خوشنود نگه دارید و باید خطی سرخ برای دیگران قائل شوید. شاید فکر کنید که با نگفتن و ناامید کردن دیگران احترام آنها را از دست می دهید، ولی این گونه نیست. اگر کسی گمان کند شما به همه خواسته هایش جوابی مثبت می دهید، شاید بخواهد با خواسته های غیر منطقی از شما سوء استفاده کنند. به جواب های مثبت نه گفتن توجه کنید. مجبور نیستید که به نه به عنوان یک چیزی بد نگاه کنید. هرگاه به درخواست نه بگویید، می توانید به کارهای دیگر بله بگویید که فایده زیادی برایتان دارد. با این روش پس از پاسخ منفی کمتر احساس گناه می کنید. جای انجام کاری که به آن علاقه ندارید، می توانید وقتی بیشتری را با دوستان و خانواده‌تان بگذرانید و از آن لذت ببرید. با آرامش صحبت کنید. تلاش کنید تا صدایتان شبیه زمانی باشد که از پشت تلفن صحبت میکنید. با آرامش، محکم و روشن حرف بزنید. اگر در صدایتان احساسات، ناراحتی یا شک باشد، طرف مقابل از این ضعفتان استفاده میکند و میکوشد تا شما را استثمار کند. اگر آرامش در صدایتان مشخص باشد، طرف مقابل میفهمد که شما فردی معمولی هستید و امکان دارد گاه هم نه بگویید. اگر صدایتان را بالا نبرید یا صدایتان را ناراحت به نظر نیاید، احتمال بیشتری دارد که طرف مقابل توضیحاتتان را بپذیرد. برای افزایش قدرت نگفتن، زبان بدن را جدی بگیرید. سرتان را بالا بگیرید و بازوان خود را در کنار بدنتان قرار دهید و با حالتهای دستتان بر روی گفته‌های خود تأکید کنید. هنگام نگفتن در چشمای طرف مقابل نگاه کنید. با دستانتان یا چیز بازی نکنید و در مورد تصمیمتان دودیله نباشید. دستان خود را طرف پیر جمع نکنید یا طوری برخورد نکنید که گویا از تصمیمتان ناراحت هستید و می توان نظرتان را تغییر دهید. و چیز مهم این است که بسیار عذرخواهی نکنید. اگر از این که نمی توانید جوابی مثبت دهید واقعا ناراحت و متاسف هستید،
فقط یک بار متاسفم را ساده بگوید و با عذرهای بیش از اندازه قاطعیت و ضعف شما آشکار می شود. در این حالت طرف مقابل تصور می کند با اصرار بیشتر می تواند شما را متکی کند و شما نیز با باوری از انجام درخواست احساسی بدتر خواهد داشت. اگر بیش از اندازه عذرخواهی کند، طرف مقابل تصور می کند که با جواب منفیتان در حقش کار اشتباه انجام می دهید. یعنی به طرف مقابل عامل‌های منطقی پیشنهاد کنید. اگر واقعا از جواب منفیتان احساسی رنج میکنید و آرزو میکنید ای کاش میشد کمک بکنید، به طرف مقابل راه حل را جایگزینی آن کنید. اگر فکر میکنید که می شود از راه دیگری به طرف مقابل کمک کرد، آن روش را مطرح کنید. روش مورد نظر باید برای هر دوی شما مناسب باشد، یعنی در کار شما، در برنامه شما خلل وارد نسازد. نمونه های از این موردها عبارتند از من نمیتوانم به تولدت بیایم، ولی نظرت چیست آخری هفته که امتحانم تمام شد شام به یگان طربخانه رویم و در موردش حرف بزنیم. و مانند این دیگر عامل‌ها را برای نگفتن تمرین کنید. درباره رد کردن و نپذیرفتن پیشنهادهای غیر منطقی بود که برایتان برنامه آماده کردیم. امیدواریم پسندتان آمده باشد. موفق و سربلند باشید و دیگر نوارهای ما را انتظار باشد. با مرکز خیرات بمانید.